بعد از انتشار ویدیوهای هفته‌های اخیر، یعنی مصاحبه با خانم محجل و همینطور خانم شاهسوند، قسمت اول مصاحبهشون، وایس های زیادی داخل تلگرام برای من ارسال شد در رابطه با این که ما تجارب ماورایی با حضور حضرت حجت یعنی امام زمان داشتیم. این تجارب شهودی نبودن، بیشتر یک اتفاق ماورایی و معجزه‌وار بوده. برای همین تصمیم گرفتم یکی از این وایس ها که بیشتر نظرم رو جلب کرد براتون قرار بدم تا شما هم گوش بدید و اگر براتون جذاب بود ویدیو رو لایک کنید، نظرتون رو بنویسید و در صورت لزوم کانال رو هم سابسکرایب کنید. این شما و این پیام ارسالی خانم کریمی. سلام، خسته نباشین آقای باقرزاده. من تو پیجتون بودم و چند تا از این چیایی که گذاشته بودین رو گوش دادم و خیلی جالب بود برای خودم. چند تا تجربه کوتاه بود که حالا نمیدونم اصلا قابل گفتن باشه یا نباشه، یا کسایی باشن که مثل من همین تجربیات رو داشته باشن و اگه قابل شنیدن باشه شما گوش کنید و اگه که خوبه بذارید. حقیقت اینه که من یه خانومی هستم که 3 تا فرزند دارم و این موضوع مال خیلی سال پیشتره که برام اتفاق افتاده و آخریشن همین یه 10 روز پیشتر برام اتفاق افتاد. من از بچگی خیلی علاقه به نماز خوندن داشتم. همیشه همراه مادرم یا خواهرم یا برادرم مسجد میرفتم و نماز میخوندم. در اینی که من یه خانمی هستم که بروزم و اگه سر ظاهرم نگاه کنی شاید بگی که نه این خانم اصلا نه دینی داره نه ایمونی داره اینا، ولی برعکس ظاهرم قلباً خیلی خداشناسم و تو کارم من هیچ وقت حلال حرام ندارم. بعد تو کارم اصلا حلال حرام ندارم. دوست دارم درست زندگی کنم. میگم که من آدمی هستم که خیلی به امروزی هم به سر ظاهرم خوب میرسم و فکر میکنم خانم باید همیشه همینطور باشه. بعد ولی در این حال نمازو خیلی دوست دارم، طاعت عبادت واقعا علاقه خیلی زیادی دارم. من فرصتی پیدا کنم دوست دارم تو تنهایی و تو عبادت باشم. چندین سال بیشتر، یعنی اوایل ازدواجم که من دو تا بچه کوچولو داشتم. بچه‌ام پشت سر هم هستن، 2 تا بچه کوچولو داشتم. بعد یه شب خواب رفتم، تو خواب دیدم، حالا اینی که دارم من برای شما میگم زمانیه که آقای خاتمی رئیس جمهور بودن. خواب رفتم، خواب دیدم که یه اتاقیه که اتاق دربسته، اینجور بهتون میگم، فقط یه راه ورود و خروج داشت که انگاری فقط یه در داشت، پنجره و اینایی نداشت. یه تختی بود و چند صندلی که آقای خاتمی اونجا نشسته بودم با چند تا از مثلا یاراشون، نمیدونم حالا همراهاشون اینا. منم توی این اتاق حاضر بودم، داشتم ایشونا رو نگاه میکردم یا صحبتاشون رو گوش میکردم. بعد دیدم که یه عده کماندو که بهتون بگم که مثلا اسلحه به دست، بعضیاشون مسلسل دستشون بود، بعضیاشون یه جور دیگه بودن و یه هیبت‌های وحشتناکی وارد این اتاق شدن و داشتن همه رو با خودشون میبردن. حالا منم انقدر ترسیده بودم تو خواب، به حدی ترسیده بودم که واقعا اصلا فکر میکنم الانه که سکته کنم بمیرم. یعنی واقعا دم به مردم بودم. هرچی برای اینا توضیح دادم بابا من اصلا با اینا کاری ندارم، من فقط وایسادم یه گوشه داشتم نگاهشون میکردم. اینا دنبال بحث خودشون بودن. اینا بودن نه تو هم باید با ما بیای. گفتم بابا من کجا همراه شما بیام؟ نه تو هم باید بیای. میدونم که خلاصه خیلی حالم زار بود تو این خواب و هیچ جوری نمیتونستم از این خواب بیدار شم. نیمه های شب بود، ما همه تو حال خوابیده بودیم. خونه ما یه طوریه که ما تو حال میخوابیدیم اون وقت، یعنی اون زمان ما هم تو حال میخوابیدیم و اینا. بعد
دیدم تلفن خونه زنگ خورد. من خیلی حساس بودم رو زنگ. بعد یکی دو بار زنگ خورد و دو سه بار زنگ خورد و من از این خواب پریدم. ما رفتم تلفن رو برداشتم. رو دستگاه ما هیچ شماره تلفنی نیفتاده بود و به جرئت میتونم بگم کسی که پشت خط بود منتظر بود ببینه من واقعا هوشیار شدم، بیدار شدم از خواب. بعد این دفعه هنوز پشت خط بود. هرچی الو الو کردم دیدم جوابمو نداد و انگار کسی بود که فقط زنگ زده بود صرفا برای اینکه من از تو خواب بیدار کنه، چون من واقعا داشتم سکته می‌کردم تو این خواب. من از تو خواب بیدار کنه، بعد چه کار کنه، مثلا به قول رسالتش انجام بده و این دفعه قطع کنه تلفن. بیدار شدم و بعد رفتم یه لیوان آب خوردم، یه ذره حالم جا اومده، یه نیم ساعت نشستم و خوابیدم. صبح که شد از همسرم پرسیدم که نمیدونم یه نفر ساعت 3 نصف شب زنگ زد، تو فهمیدی؟ گفت نه. گفتم شما اصلا نفهمیدین که زنگ تلفن خورد؟ گفت نه. یعنی زنگ تلفن انگار مخصوص خود من بود که فقط من بشنوم و من از اون خواب بیدار شم. بعد گفتم این جریان مال زمانی بود که خب مال چندین سال پیشتر، مال این وقتی بود که من جوان بودم و همسرم من جوان بود. بعد یه جریان دیگه یه اتفاق افتاد که طی موضوعی شوهر من به خانواده من لج کرده بود و میگفت نه کسی بیاد نه کسی بره و کسی هم زنگ نزنه. مدت مدیدی بود که ما به این وضعیت بودیم. حالا من چون توی خانواده پر جمعیتم بزرگ شده بودم، خب خیلی برام سخت بود که بخوام این شرایط رو تحمل کنم و واقعا حتی مثلا مادر من وقتی زنگ میزد که احوال منو بپرسه، وقتی شوهرم میفهمید مادرم پشت خطه، تلفن که قطع میشد قشقلق به پا میکرد، دعوا و سر صدای درست میکرد که بیا و ببین. ما جرئت نداشتیم، نه کسی میومد دم خونه ما، نه من میتونستم برم، نه کسی زنگ میزد. خلاصه خیلی ناراحت بودم، خیلی افسرده شده بودم از این وضعیت وحشتناکی که داشتم و شوهرم هیچ جوری کوتاه نمیومد. هرچی باش حرف میزدم، حالا رو دوره جاهلیت یا جوونی یا بیعقلی خلاصه که خودی میخواست نشون بده، کوتاه نمیومد. بابا این مثلا موضوعی نبود که تو اینقدر کشش دادی اینجوری قطع رابطه و هیچکی نره و اینا، ولی گوش نمیداد به این موضوع. بعد یه شب از بس که ناراحت بودم، خدا شاهده، شروع کردم بعد از اینکه نمازم خوندم اومدم دور که نماز امام زمان خوندم و یه ناله کردم و گفتم میرین دیدن همه میری، دیدن من نمیای. من این همه وقت مثلا این مشکل رو دارم و نمیدونم واقعا دست به من نکشم. یعنی از ته دلم واقعا دعا میکردم که مثلا آقای امام زمان رو ببینم، بعد مثلا یه طوری باشه که مثلا یا یه جوری مشکل منو حل کنه. واقعا خیلی مشکلم به نظر خودم خیلی بزرگ بود. خب کسی که توی خانواده پر جمعیت باشه، ربط آمدش زیاد باشه، یه دفعه قطع رابطه کنه، یه سال و نیم هیچ گونه ارتباطی نداشته باشه، خب بالاخره سخت بود برام. بعد شب جمعه بود، یعنی پنجشنبه شب بود که فرداش میشد جمعه. بعد دوباره ما صبح زود که نه، ساعت 8 و 9 بود، مثلا همسرم بچه‌م خواب بودن، دیدم یکی ستر زنگی در خونه میزنه. یه آقایی که قد بلندی داشت، میان سال بود، مثلا بگی 40 خورده ای، شاید 50 سال داشت و اینا، اومد دم خونه من و گفتش که من ببین من فقیر نیستم، محتاج نیستم و تو این نامه رو نگاه کن، میشه یه کمکی به من بکنی؟ حالا منم تازه از خواب بلند شده بودم، هوا خیلی سرد بود. این آقا یه اوورکوت آمریکایی تنش بود. بچه‌ها تو کوچه داشتن بازی میکردن اون ساعت، مثلا بچه‌های همسایه، چند تا پسرای همسایه بودن داشتن تو کوچه بازی میکردن. بعد خونه ما طوری بود که این آقا اگه مثلا من آشپزخونم رو بر کوچه بود، مثلا اگه از این جلو رد میشد چون قدش خیلی بلند بود، مثلا من قشنگ پشت پنجره میدیدم. بعد یه نامه داده دست من و گفت نگاه کن این نامه رو بخون. من پایینش رو فقط یه حسن ابنه دیدم. بعد گفتم بابا حالا این راز مردمه، حالا من برای چی بخونم، درست نیست اصلا. حالا این بنده خدا اومده دم خونه من، حالا منم کسی بودم که اصلا وقتی کسی میومد دم خونم در میزد، حالا اگه کمک کوچولو ان شده مثلا بهش میکردم.
یه پول ناچیزی دستم بود و من به ایشون گفتم که من همقدر بیشتر ندارم، میخواین من براتون میارم. آوردم. بعد به من گفتش که هوا خیلی سرده، میشه یه چایی به من بدی؟ گفتم که من تازه از خواب بلند شدم، اجازه بدین من برم چایی دم کنم براتون بیارم. ما رفتیم و چایی دم کردیم و خب یه روبی طول کشید تا من آب جوش اومد و چای دم کردم و براشون گذاشتم تو سینی و قندم گذاشتم و چیزی هم گذاشتم و گفتم بیارم دم. در خونه رو نبستم، یعنی در خونه رو پیش کردم. خونه موتوری بود که مثلا یه پاگرد داشت، میومدی توی پاگرد پله، بعد وارد ساختمون میشدی، پله میخواد 2-3 تا میخورد بالا، بعد در ورودی حال بود. من این در رو نبستم، در رو باز گذاشتم، گفتم شاید اینقدر سرد باشه این آقا از سرما بیاد همین گوشه این پاگرد پله وایسه، مثلا تو پله وایسه که سرما نخوره. بعد رفتم برگشتم اومدم و نگاه کردم، رفتم تو کوچه نگاه کردم، میور نگاه کردم اونور نگاه کردم، دیدم نه هیچکی نیست. میگم که اگه رد میشد قشنگ مثلا از جلوی در آشپزخونه رد میشد، من از جلوی پنجره آشپزخونه رد میشد و من میدیدم که اون رفته. بعد از این بچه‌ها که تو کوچه داشتن بازی میکردم بهشون گفتم که بچه‌ها یه آقای با اوورکوت امریکایی اینجا بود و این جلوی در خونه وایساده بود، من براش چای بیارم، شما ندیدین؟ گفتم ما نیم ساعت یه ساعت بیشتر داریم تو کوچه بازی میکنیم ولی ما همچی کسی اصلا اینجا ندیدیم. گفتم همین الان اینجا وایساده بود، مگه میشه؟ یه آقای قد بلند میان سالی بود. بچه‌ها گفتن که نه ما همچی کسی ندیدیم. خلاصه خیلی تعجب کردم، گفتم خدا این کی بود که اومد مثلا اینجوری؟ و بعد در خونه رو بستم اومدم تو. خلاصه این جریانی که ما یه 2 روز بعد، بله 2 روز فکر میکنم 2 روز بیشتر نشد که این بین خانواده خودم و شوهرم آشتی شد و خلاصه روابط یه ذره بهتر شد و بعد نتونستین که بالاخره من تونستم باشون رفت و اومد کنم، با خانواده خودم رفت و اومد کنم. بالاخره یه کمی از این کدورت برطرف شده بود. حالا بگذاریم از این که شوهر من خلاصه بدبین بود و بد اخلاق بود و اصلا به این راحتی ها راه نمیاد، ولی خب حالا اوضاع یه ذره بهتر شده بود و من حالم خیلی بهتر شده بود از این موضوع. خلاصه یکی دیگه از این جریانات این بود و یکی دیگه بود که من یه روز من با بچه هم تو ماشین بودم، یادم اون زمان اون سال نمیدونم حالا هیچ وقت تو رنو نشستین یا نه، اون وقت مثلا رنو خیلی باب بود، رنو این پیکیا بود و اینا، ما این ماشین رو داشتیم، من یعنی ماشین زیر پام بود. من رفته بودم دنبال خدمتکارم که برم چی کار کنم، برم خدمتکارم بردارم بیارم که کمکم کنه، خونه رو میخواستم تمیز کنم، مهمون داشتم و گفتم که اون بیاد دست کمکم باشه که من زودتر همه جای خونه رو تمیز کنم. خدای خیلی برام سخت بود، هم بچه کوچیک داشتم و اینا کسی نبود کمک کنه. ما رفتیم یه کوچه پایین تر پیچیدم. حالا این کوچه به جای که تو کوچه این خدمتکارم بپیچم که آدرس بهم داده بود، یه کوچه پایین تر پیچیدم. حالا این کوچه چطور بود؟ یه شیب خیلی زیادی داشت رو بر پایین. وقت پایین این کوچه حالت بنبست بود، ولی این پایین این کوچه، این خونه که ته کوچه بود خراب کرده بودن و به عمق 4-5 متر گودی این گودی بود، یعنی ته کوچه به این حالت بود که بعد من دیدم که ماشینم حقیقت نمیتونم خوب کنترل کنم و میخواستم دنده عقب برم، هی میدیدم که اصلا این ماشین دندش که خوب جا نمیگیره و من نمیتونم، هی دارم سور میخورم به طرف جلو. حالا طوری بود که اگه یه خود دیگه میرفتم جلو قشنگ من سقوط میکردم تو این گودالی، یعنی این گود برداری که کرده بودن ته کوچه که حدود بگم 4-5 متر گود برداشته بودن که حالا یا که چی کار کنن اینا. خلاصه این پایین همین که گفتم که خدایا خودم جهنم، ولی بچه هم یا امام زمان یه کاری بکن، خدا رو سر شاهد میگیرم که ماشین من انگار هول داده شد، رفت فقط تو سر کوچه که رسید وایساد، یعنی انگار یه کسی هولش داد ماشین منو که رفت عقب. و واقعا من نمیتونستم اون وقت مثلا، چون شیب کوچه خیلی زیاد بود و اون ته کوچه که گود برداری شده بود، یعنی ماشین من داشت میرفت تو همین گودالی بیفته
و سقوط میکردیم دیگه مرگمون حتمی بود دیگه. من و 2 بچه‌م رو هیچ کس خبر نداشت که اون وقتم موبایلی چیزی نبود، خبر نداشت که من کجا رفتم چه خبر شده و اینا. خلاصه ماشین ما رفت سر کوچه. اینا یه جریانی بود که برای من اتفاق افتاد و میگم من ذاتاً خیلی به خدا ایمان دارم و اون روزا یادمه که من خیلی زیارت عاشورا میخوندم، خیلی زیارت عاشورا میخوندم، نماز میخوندم، یه وقتایی بلند میشدم نماز تو شب میخوندم. میگم حالا هر فرصتی هم پیدا کنم مثلا دوست دارم خلوت کنم اینا، با وجودی که من ظاهراً مثلا یا یکی نگاه کنه میگه این به هیچی مثلا شاید اونچنان معتقد آنچنانی نیست، ولی قلباً من خیلی به خدا ایمان دارم و اعتقاد دارم. همیشه تو خلوتم با خدا راز و نیاز میکنم، صحبت میکنم، یا اگه مشکلی داشته باشم مثلا میگم خدای خودت کمکم کن. و همیشه من یه خط قرمزایی دارم برای خودم که با آدمایی که ناجور باشه نمیگیرم، تو محفلی که نامناسب باشه نمیرم، جایی که نباید باشم حقیقتا نمیرم و اصلا دوست ندارم برم که میگم که یه خط قرمزایی برای خودم دارم که پامو از اون گیلیم هم هیچ وقت فراتر نمیذارم. اگه هرچی باشه اخلاق همیشه اولین اصل اصول زندگی منه که باید این چیزا رعایت بشه. حتی تو زندگیم برای بچه‌هام هم تو این کارا خیلی سخت گیرم و واقعا سخت میگیرم. یه وقتایی مامان بچهای من مسخره میکنن، میگن که گشت ارشاد داریم ما تو خونه. میگه مامان ما ظاهرش پیدا نی ولی واقعا انگار مثل گشت ارشاد میمونه. و تاکید میکنم که میگم اگه هر کاری میکنی هر جوری هستین، اون خط قرمزاتون رو پا فراتر نذارین و از اون حد خودتون خارج نشین، چون وقتی آدم پاشو فراتر بذاره دیگه برگشتی براش نیست. سعی کنین اونا رو رعایت کنین، هر کاری میخواین بکنین ولی اصول اخلاقی رو باید برای خودتون رعایت کنین. خلاصه اون زمان میگم که من خب هم جوانتر بودم، خیلی علاقه داشتم، خیلی زیارت عاشورا میخوندم به طوری که مثلا شاید باورتون نشه که شاید اتفاقی که میخواست 2-3 روز بعد بیفته یا مثلا یه هفته بعد بیفته من به وضوح تو خواب میدیدم. یعنی واقعا خواب میرفتم و اون اتفاق رو میدیدم و میگفتم واقعا این اتفاق افتاد. یکی از این اتفاقا که یادمه من قبل از اینکه این جریان بشه که من خوابش رو دیده بودم، حمله امریکا به عراق بود و واقعا دیدم که این کشور چجوری به خاک نشونده. یعنی تو خواب دیدم و اومدم برای مامانم تعریف کردم، گفتم مامان امریکا به عراق حمله میکنه. گفت مامان چرت میگه، اینا چیه میگی؟ گفتم به خدا خواب دیدم مامان، خواب دیدم همچین اتفاقی افتاده و اینا که چیزی وقت نشد. واقعا برای اینا ثابت شد که من این خوابو دیدم و این اتفاق افتاده بود. و یکی دیگه از این خوابام این بود که من یه عمویی دارم که پزشکه، یکی از عموهای من پزشکه. بعد این تو مطبش یه دزدی شده بود. بعد ایشون پزشک زنان هستن و وسایلشو، یعنی وسایل سونوگرافیشو نمیدونم چیاشو دزدیده بودن، برده بودن و اینا. من خواب دیدم که عموم خیلی ناراحته و خیلی غمگینه اینا. بعد بیدار شدم از خواب، زنگ بابام زدم، گفتم بابا آقا اگه میشه زنگ عمو بزنین، من خواب دیدم که عمو خیلی ناراحته، یه اتفاق برای عمو افتاده ها. اون گفتش نه من باش صحبت کردم طوریش نیست اینا. گفتم حالا شما یه بار دیگه زنگ بزن ببین، من مطمئنم یه اتفاق برای عمو افتاده. بعد وقتی که زنگ زد پرسید ازش و اولش رو پرسید اینا، گفت آره 2 روز پیشتر مطبم دزد زده و تمام وسایلم رو دزدیدن برداشتن بردن و اینا. خلاصه حالا دنبال دزدشن که پیداش کنن و خلاصه این جریانات. میخوام اینو براتون بگم که یعنی قشنگ من به وضوح میتونم بهتون بگم هر اتفاقی که میافتاد واقعا خواب میدیدم، جلوتر خواب میدیدم و چه کار میکردم اینو حس میکردم، میفهمیدم. حالا چطوری نمیتونم بگم. و آخرین اتفاقی هم که برای من افتاد همین 10 روز پیشتر بود که فکر میکنم من اومدم زیر یکی از این پستاتون
که گذاشته بودین براتون یه دونه کامنت گذاشتم و گفتم که من چند روز بیشتر تو جاده که داشتم می اومدم همراه دخترم دانشجو بود، دانشجوی اصفهان بود و من همیشه میرفتم این مسیر رو می اومدم، خودم تنها هم میرفتم با ماشین خودم. بعد این سری که داشتم برمیگشتم اتفاقی افتاد که ماشینم چپ کرد. حالا من اصلا عادتا ندارم و هیچ وقتم بد رانندگی نمی کنم، ولی خب اتفاق دیگه افتاد و ما ماشین چپ کردیم. خدا رو شاهد میگیرم که اونجا 2 بار 3 بار من اسم امام زمان رو بردم، گفتم یا امام زمان، اصلا گفتم مردم دیگه، خودم گفتم مردم و میگفتم خودم به جهنم که فقط بچم سالم باشه، خدای نکرده بچم اتفاق برش نیفته. و این ماشین چرخید و ملق زد و روی چرخ اومد پایین و دخترم هی جیغ میزد و هی میگفت مامان تو خوبی؟ منم گفتم آره مامان من حالم خوبه، تو که اتفاق بر نیفته؟ گفت نه. یعنی من باور کنین این ماشین سقفش جمع شده بود، شیشه هاش خورد شده بود، درش تو رفته بود، یعنی یه حالی من براتون بگم، ولی ما سالم از تو این ماشین در اومدیم. یعنی واقعا، یعنی بهتون بگم یه دونه شیشه، خدا رو شاهد میگیرم و الان که دارم تعریف میکنم موی تنم سیخ میشه که دارم بهتون میگم، انگار واقعا دور من و دخترم انگار یه دستی حائل بود که نمیذاشت اصلا خار به پای ما بره. تمام این شیشه ها خورد شد، بگی تو چش ما رفت، تو دست ما رفت، تو پای ما رفت، یه دونه، یعنی همه جا پخش شده بود ولی به ما نخورده بود، اصلا به ما آسیب نرسونده بود. و چیکار کرده بود؟ یعنی ما واقعا سالم از توی ماشین نمیدیم. راننده‌هایی که عقبی بودن که اومدن پیاده شدن واقعا میگفتن خدا شما خانم یه چیزی با خدا بوده، یعنی خدا فقط باهاتون بوده. ما نمیتونیم هیچ چی بگیم، چون یکی از اونا میگفتش که من راننده این بیابونم، روزی چند تا میبینم ماشین جلو چشم داره چپ میکنه، تصادف میکنه و واقعا آدما تو این ماشین سالم در نمیان. این ماشینی که من دارم میبینم عجیبه که شما یه خال هم رو تو نیفتاده در این از تو این ماشین در میاد. حالا کوفته شده بودیم، سرمون و بدنمون این ور اونور خورده بود، ولی خدای هیچ اتفاق خاصی برامون نیفتاده بود. یعنی واقعا معجزه امام زمان بود دیگه، یعنی خدا، دست خدا پشت سر ما بود. میگم که این آخریش این بود که حالا شوکه کننده بود، ناراحت کننده بود، ولی من به عینه واقعا دیدم که چطور از ما محافظت شد. و دختر من که خیلی به این چیزا اعتقادی نداشت و اینا، یعنی از اون شب به بعد واقعا عقیدهش و ایمانش و اینا عوض شد و باورش شد که بعضی وقتا حرفایی که من میزنم رو اعتقاد و ایمانم حرف میزنم، یه وقتی اونا دارن منو مسخره میکنن، میگم مامان مولا اومد دوباره داره برامون موعظه میکنه و اینا، و حرفام واقعا بی حکمت نیست، بی حساب کتاب نیست و درسته که من دارم میگم. حالا اگر قابل گفتن، قابل شنیدن، میتونین بذارین، خب بذارین براشون. و خیلی مثلا اتفاقات کوچیک دیگه ای که برام افتاده که حالا فکر کنم الان اینجا لازم نباشه یا جایز نباشه که بخوام براتون تعریف کنم، بگم. حالا اگه خوب بود، اگه قابل شنیدن بود بذارین این مطلب، اگه نبودن که هر جو صلاح خودتون میدونین. ممنون از پیج عالیتون و واقعا بعضی شبا که میذارین و یه داستان جدید رو میذارین و عاشقانه گوش میدم و لذت میبرم. سپاسگزارم، ممنون. ایشون یه وایس دیگه هم به جز این وایس برای ما ارسال کردن که اون رو هم بشنویم چه اتفاقی براشون افتاده. راستی آقا شایان، اینم براتون بگم که در رابطه با این اتفاقی که آخر کاری افتاده بود برام، یه مدت مدیدی بود که واقعا افسرده شده بودم و همش پشت سر هم اتفاقای بد برام میافتاد دیگه. اصلا این فشار روحی که روم اومده بود
خیلی برام ناراحت کننده بود، خیلی عذابم داد، اذیتم میکرد و میگفتم که دیگه واقعا دیگه نمیخوام زنده بمونم، زندگی کنم دیگه، بس دیگه، تا حالا هر کاری کردم هر چی بوده دیگه بسمه، میخوام که برم. خدایا من دیگه اصلا دیگه تحمل این همه فشار رو ندارم و نمیتونم تحمل کنم. فکر میکنم که این آخر کاری میخواست یه جورای خداوند ادبم کنه و بگه که بیا اینن مرگ، من تو دم مرگم بردمت نشونت بدم ببینم که تو چه حس و حالی داری، یا من این همه نعمت بهت دادم کوری من نمیبینی، یا این همه امکاناتی که به تو دادم تو چشتو بستی، حالا تو مشکل برات پیش اومد زودی واسدی، زودی مثلا ناشکر شدی. اینا فکر میکنم یه جورایی خداوند میخواست که منو چشم بیدار کنه و بگه تو هستی که واقعا به یه دلیلی اینجا هستی، داری زندگی میکنی و باید باشی و نباسی حرفای مثلا بی خود بزنی. و یادمه که یه جایی توی همین داستان آقا شاهین که داشت تعریف میکرد از زبان امیر رضا داشت میگفت که اگه قدرت خداوند نباشه حتی سنگی این ور اون ور نمیشه و حتی هیچ اتفاقی قرار نیست بیفته و اگه خدا نخواسته باشه اون اتفاق بیفته نمیفته. و من به جرئت میتونم بگم که من به عینه خودم به چشم خودم دیدم، یعنی وقتی من از تو اون ماشین با دخترم سالم در اومدم، یعنی با تمام وجودم واقعا قدرت خداوند رو حس کردم طوری که تمام تنم میلرزید و اصلا نمیتونستم حرف بزنم و هیچی بگم. فکر میکنم این یه نشون بود برای من که خداوند میخواست منو چشم بیدار کنه که اینقدر ناشکری نکنم، اینقدر حرف بی خود نزنم، با این همه نعمتی که خداوند در اختیارم قرار داده من کور نباشم، ببینم، لذت ببرم، شکر گزارش کنم، در خدمت مردم باشم و برای مردم من خوب باشم، خوبی کنم. اگر تجارب شهودی دارید میتونید برای ما ارسال کنید. به کجا؟ به این آیدی که این پایین من براتون زیرنویس میکنم. میتونید داخل تلگرام تجارب خودتون رو از تجارب نزدیک به مرگ، تجارب شهودی و همچنین تجارب ماورایی که براتون اتفاق افتاده رو ارسال کنید، حالا به صورت وایس، و بعد از اینکه صحت سنجی شد اگر مایل بودید میتونیم به صورت مصاحبه در خدمتتون باشیم. اگر هم علاقمند هستید اخبار بیشتر و تجارب بیشتر رو ببینید، بخونید، حتما عضو کانال تلگرام ما بشید که آدرس اون رو همین پایین من براتون زیرنویس میکنم. اگر هم دوست دارید کنارمون باشید از لحاظ حمایت مالی، حالا یا برای خرید تجهیزات یا برای ساخت مستندهایی که در آینده قصد داریم اونها رو بسازیم، میتونید از طریق شماره کارت زیر در کنارمون باشید. دیدن این دوتا پلیلیست رو هم از دست ندید و تا انتشار یک برنامه دیگه، خدا نگهدار.